من توی تیم برنامه سازی بودم. خیلی اینا رو باور نکنه. منظور من همشون نیستن. کاملا برنامه ریزی شده است. پلن ریخته شده مثل 2 بازیگر. سلام، حالتون چطوره؟ خوبی؟ خوش اومدیم به یه ویدیوی دیگه. اسم من شیداست. اینجا کانال واک ویت شیدا. خوشحالم که راتون به چنلم باز شده. امروز قراره که کلی با هم دیگه گپ و گفت داشته باشیم، صحبت کنیم، خرید بریم، گردش بریم و یه ولاگ کلا پرپیمون خواهیم داشت. من دیگه داشتم آماده می شدم که برم خرید. گفتم خب خیلی خوب، بذار ویدیو رو از الان اصلا شروع کنم که خرید رفتنمون چی رو این چیز میزا بگیرم، قهوه درست کنم. میدونید آخه من چون که تا قهوه‌مو نخورم روزم شروع نمیشه. او چرا انقدر این اداها زیاد شده تو اینستاگرام؟ یکی به من بگه. مثلا نمیدونم چرا قهوه خوردن مثلا یه کلاس دونسته میشه. مثلا یعنی هر روز شما بلا استثنا یک سری استوری میبینی که مثلا یه قهوه است، بعد طرف نوشته من تا قهوه نخورم روزم شروع نمیشه. اوخه خودم اصلا این چیزا رو نمیفهمم، اصلا متوجه نمیشم. برای خود من همیشه چای خیلی خیلی دلنشین‌تر و جذاب‌تره و خیلی چای دوستم، قهوه هم دوستم. یه وقت این قهوه درست می‌کنم میخوام، ولی به خدا قهوه خوردن کلاس گذاشتن نداره، حقیقتا ناموسا نداره. خلاصه که حالا با من همراه باشی. یه سری موضوعی هست که میخوایم با هم راجبش صحبت کنیم. حتما تا آخر ویدیو باشی. لایک و سابسکرایب هم یادتون نره. من این روژه رو همیشه عروسی میرفتیم میزدم، الان چون همه روژم تموم شده اینو زدم. احساس میکنم که یکم غلیظه دیگه. حالا دیگه نداشتم روژه دیگه. کوهم نه تو دریا نه من ساحل نه تو صحرا. اصله شومیزای کوتاه کلا شب سنبادی خیلی خوشگل میشه. خسته شدم، هم خیلی گرم بود. چون بیشتر خریده خونه با مامانه، طفلی مامانم همیشه زحمت میکشه. اینو از این شکل اینجوریه. این شفی رو دیدم توی یوتیوب که خیلی باحال ماکارونی و پخت. یه آقایی هستش که یه بچه کوچولو داره، توی آلمان زندگی میکنه. گفتم که حالا یه روز باهاش اونو درست کنم. من عاشق این وافلام، فقط حتما باید همین کاراملیشو بگیریم. عسلیش خیلی بدمزه است، افتضاحی خیلی خوشمزه است. هنوز به یاد دوران کرونا ما شیر میگیریم میشو. من الان میخوام یه شیر قهوه تور درست کنم، یعنی نه بهش میشه گفت لته و نه هیچ چیز دیگه ای، نه موکا. همین من اندازه یه لیوان شیر برمیدارم. از این قهوه های فوری که همینجوری میتونین از قهوه فروشی ها بگیرین، اینا قهوه فوریه و چون که اولین بار یا نمیدونم معروف ترین برند قهوه فوری نسکافه است، کلا به اینا میگن نسکافه، وگرنه اینا قهوه فوریه. نسکافه اسم یه برنده. حالا شما برین قهوه فروشی و بگید نسکافه، بهتون همین رو میده، یا بگین قهوه فوری. تو اینم داره تموم میشه. ببین یه قاشق و نیم میریزم تو شیرم. حالا اگه شما نوتلا داری یه قاشق هم نوتلا میتونی بریزی، میشه موکا، خیلی هم خوشمزه میشه. احساس کردین مثلا تلخه و دلتون میخواد شیرین باشه، شکر اصلا نریزین، هم مثلا یه قاشق کوچولو عسل بریزین. این پودرای نسکافه هست که از بیرون میگیرین، اونا خیلی مضره، اصلا اونا رو نباید بگیرین چون شکر زیاد داره و اصلا شکرهای صنعتی خیلی ضرر دارن. ولی اینجوری که درست میکنی، چون حالا قهوهش هم هر چقدر خود دلت میخواد میریزی، هم بهت انرژی میده
و هم این که چیزه اصلا نیازی به شکر ندارم. من خودم اصلا تلخور نیستم ولی اینجوری واقعا اوکیه. بعدم میاد از اوکیه، اصلا نمیخوام بگم اوکی. اینجوری واقعا خیلی خوشمزه میشه. اگر عاشق نشم. خب چون که نور اینجا خوبه من اومدم اینجا. من قهوه جوش گرفتم، شیر جوش گرفتم، از این موکاپاتا گرفتم ولی باز تو قابلمه اینو درست میکنم. موز این چیز میزنم خورد کنم بعد نهال و محسن بگم بیان با هم دیگه بخوریم جاتون خواهیم. عالی شد، اصلا شکر احتیاج نداره. بچه‌ها یه موضوعی که من مدت زیادی بود میخواستم باهاتون راجبش حرف بزنم این برنامه اکس دیت هستش. برنامه بلایند دیت رو نمیگم ما اکس دیت که خب خیلی ها دارن الان توی یوتیوب میسازن. احتمالا شماها دیدین، شماهایی که الان دارن این ویدیو رو میبینین اهل یوتیوب گردی هستین، بنابراین دیدین اونا رو. به نظر من خیلی برنامه های باحالی هن. یعنی خیلی فان، سرگرم کننده و مثلا باعث میشه آدم حالا یه تایم که حوصلش سر رفته و دنبال اینه که برنامه ببینه اونا رو ببینه خیلی هم جالب و باحاله. من خودم مثلا یه روز نشستم بهتون بگم 10 قسمت اینطورا دیدم. اما موضوعی که وجود داره خیلی ذهن منو درگیر کرده اینه که خیلی اینا رو باور نکنه. آقا من برای این حرفم دلیل دارم. ببین اولا این که من میگم دم اونایی که دارن این برنامه ها رو میسازن گرم، چون خیلی بامزه است، باحاله. اصلا تو بگو هر چی سرگرم کننده است دیگه. الان سرگرمی یکی از مهمترین چیزایی که تو کل دنیا دارن بهش فکر میکنن، روش برنامه‌ریزی میکنن. اینا خیلی برنامه‌های باحالیه. حالا این که من میگم خیلی باور نکنید، بذارین اول دلایلمو بگم. اول این که بگم منظور من همشون نیستن، یه چند تاشون. من خودم از سال 96 اینطورا وارد حوزه عکاسی و فیلم برداری شدم. خب از اون موقع تا حالا که تقریبا میشه 7 سال 6-7 سال میشه من توی تیم برنامه سازی بودم. برنامه سازی تلویزیون نه، همین برنامه هایی که برای شبکه‌های مجازی ساخته میشه. تو تیم برنامه سازی بودم، تو تیم ساخت کلیپ، موزیک، ویدیو برای خواننده بودم و خب تجربه هایی که داشتم باعث شده که امروز بیام به شما بگم خیلی باور نکنید. نمیدونم یادتون هست سال 94-5 بود که مهران مدیری برنامه دوره همی رو داشت و توی اون ورژن اولش این شکلی بود که مثلا یکی رو از تماشاچیاش می آورد و مثلا یه دفعه سیبیل یارو رو میتراشید، یه دفعه مثلا کله یارو رو با ماشین میزد و خب اون موقع مثلا همه میگفتیم مثلا ببین مهران مدیری چی کار کرد، چه ریسکی کرد و فلان و اینا. ولی من بعدها که مثلا میگم وارد فیلم برداری اینا شده بودم، دوستان میگفتن بابا ساده نباشین، همش هماهنگ شده بود، مگه میشه هماهنگ نشده؟ مثلا یه دفعه مگه مهران مدیری مریضه که این کارو بکنه؟ و مثلا کاملا بچه هایی که تو تیم فیلم برداری و اینا بودن و بچه هایی که از نزدیک دیده بودن میگفتن نمیدونستم باور کنی اینا حیله های برنامه سازیه. به هر حال ببین دروغای تبلیغاتی رو هممون دیدیم و شنیدیم. من یه ویدیویی توی اینستاگرام هم گذاشتم که خیلی هم هی بازنشر شد و خیلی دیده شد. مثلا دیدم چند تا حتی از این بلاگرای معروف اومده بودن لایک کرده بودن. پست چی بود اینجا الان براتون میذارم. مثلا تصویری که شما توی اینستاگرام میبینید با واقعیتش خیلی فرق داره و واقعا همینه. من رفته بودم یه دشت شقایق، تصورم این بود که وای مثلا یه دشتی مملو از شقایق و خیلی خوشگل و اینا. وقتی که رفتم اینجوری گله شقایق بود، هی دور بود و خیلی مسخره بود، انگار یه بیابون بود.
ولی خب تو همون بیابون من ویدیویی گرفتم که وقتی گذاشتم همه گفتن شیدا این کجاست، شیدا این کجاست. بعد اومدم واقعیت و اینستاگرام رو گذاشتم کنار هم دیگه که ببینیم کلاً حالا توی دنیای تبلیغات، دنیای مدیا، دنیای تبلیغات، دنیای فضای مجازی و این داستانا همیشه این دروغ‌ها وجود دارن. یعنی برای جذب مخاطب همه برنامه‌سازها توی همه دنیا این کار رو انجام میدن. مثلا حتما دیدین اصلا همینو شما نگاه کن، تصویری که روشه مثلا این شکلیه، بعد چیزی که داخلشه مثلا یه چیز ترکیده است. حالا این باز خوبه، مثلا دیدین دیگه بستنی آدمکی مثلا تصویر روش چه شکلیه، وقتی در میاری اینجوریه. ببین حرف من اینه که من نمیگم همه اکستیتا دروغن، برنامه ریزی شدن، هماهنگ شده است. نه، یه سریاشون واقعیه، یعنی یه سریاشون من خودم شخصا باور کردم، ولی یه سریاشون کاملا برنامه ریزی شده است. یعنی کاملا این پلن ریخته شده که حتی اگر مثلا 2 نفر تو رابطه هم نیستن، مثل 2 تا بازیگر میان، مثلا یه پلنی از قبل چیده شده، یه نویسندگی، یه قصه درست مثل یه فیلم میاد، مثلا مثل 2 تا بازیگر بازی میکنن. ببین باز دارم تاکید میکنم، من نمیگم همشون دروغن. چرا؟ یه سریاشون واقعیان، خیلی هم واقعیان، خیلی هم به دل میشینن، دمشون هم گرم، ولی یه سریاشون واقعا برنامه ریزی شدن و از قبل هماهنگ شدن، یا مثلا مثل 2 تا بازیگر میان بازی میکنن. حالا بعضیشون که از این بدتره، یعنی مثلا 2 نفر هستن توی رابطه هستن، بعد الکی میان توی اکستیت و میگن که ما قبلا تو رابطه بودیم، با هم کات کردیم و الان دوست معمولیم و مثلا اومدیم اینجا. چرا اومدین؟ فقط برای معروف شدن، فقط برای دیده شدن، و یک عالمه دروغ تحویل تو میدن که تو اگر باهوش باشی اینا رو بذاری کنار هم، متوجه میشی که یه همچین چیزی امکان نداره. قطعا شما توی رابطه هستین و برای دیده شدن اومدین تو این برنامه و مثلا هی دروغای شاخدار میگین و مثلا یه سری چیزای الکی پلکی میگین که بیشتر دیده بشین. میگم اینا اصلا برای سرگرمی بد نیست، اصلا اوکی برای سرگرمی من. خب چون میدونم خیلی از کسایی که این برنامه ها رو میبینن بچه هایی هن که مثلا چه میدونم 14 سالشه 13 سالشه اینا، و خیلی تحت تاثیر قرار میگیرن و خیلی مثلا قصه میخوام میگن وای طفلکی مثلا چرا دیسلایک گرفت، چرا مثلا قلبش رو شکست، چرا ناراحتش کرد، چرا نمیدونم اینطوری شد اونطوری شد، وای بابا شما که عاشق همین چرا با هم دیگه مثلا اوکی نمیشین. مثلا کامنت ها مشخصه مثلا که آدما چقدر تحت تاثیر قرار گرفتن. و حتی جالب بدونید من خودم مثلا یکیشو میدیدم قشنگ بغضی شدم. ولی بچه‌ها بدونید یه سریاش واقعا دروغه، یعنی یه سریاش اصلا هماهنگ شده است، فقط میان معروف بشن، فقط میان دیده بشن. و به نظر من این خیلی غم انگیزه که ما الان تو دوره‌ای زندگی میکنیم که آدم‌ها برای بیشتر دیده شدن هیچ ابایی ندارن، هیچ مسئله‌ای ندارن، هیچ محدودیتی. میدونید من خیلی به این فکر میکنم که چطور ممکنه یه دختر یه کلیپ فان و خنده‌دار بسازه که توی اون کلیپ شخصیت خودش و همجنس‌های خودش رو با خاک یکسان کنه. چطوری همچین چیزی ممکن؟ ببخشید نه حال فلفلی من اومد، قربونش برم، دلش برام تنگ شده. خب دیگه من خیلی حرفمو طولانی نکنم، میگم که اینا رو خیلی باور نکنید، یه سریاشون دروغن، یه سریاشون هم راستن و دمشون هم گرم.